سلام، به کانال آشپزشو خوش اومدید. حتما شما هم تا به حال رگه ها و بخش های سفید و سفت داخل گوجه رو دیدید. این سفیدی ها به دلیل گلخانه‌ای بودن یا بوته‌ای بودن گوجه فرنگی نیست. از عمده ترین دلیل سفیدی این گوجه ها میتونیم به نوسانات دمای هوا و عدم تعادل عناصر غذایی و کمبود برخی عناصر مثل پتاسیم، کلسیم و فسفر یا دریافت نور کم و زیاد و آبیاری نامناسب اشاره کرد که عوامل فوق باعث میشه رنگدانه‌های لایکوپن از گوجه خارج شده و گوجه در هنگام رشد به خوبی رنگ نگیره. شایان ذکر است که این رگه‌های سفید ارتباطی با تجمع نیترات و سرطانزا بودن گوجه هم نداره. نیترات موجود در کودهای شیمیایی هنگام آبیاری وارد خاک میشه و بافت گیاه هم به سرعت اون رو جذب میکنه و بلافاصله نیترات رو به نیتریت تبدیل میکنه و نیتریت برای بدن ضرر نداره. اما گاهی پیش میاد که کشاورزان کود زیادی به محصول میدن و گیاه فرصت کافی برای تبدیل نیترات به نیتریت رو نداره. این نیترات در بافت گیاه تجمع پیدا میکنه که برای سلامت انسان خطر داره. ولی همونطور که گفته شد علت سفیدی داخل گوجه مربوط به نیترات نیست. قابل ذکر است که تجمع نیترات در سبزیجات برگی مثل کاهو بیشتر از سبزیجات میوه‌ایه و گوجه از سبزیجات میوه‌ایه. اما حتی اگر نیترات در گوجه هم وجود داشته باشه، چون گوجه حجم بالای ویتامین C و آنتی اکسیدان داره، میتونه با نیترات مقابله بکنه. پس با توجه به کلیه موارد فوق باید گفت که قسمت‌های سفید گوجه سرطانزا نبوده و حاصل تجمع نیترات نیز نمی باشد و تنها علت آن نوسانات دما و کشت نامناسب و مواردیه که قبلا به اون اشاره شد. پس هرچند مصرف اون بخش‌های سفید مشکلی نداره، ولی اگر دوست نداشتید میتونید قسمت‌های سفید رو جدا کرده دور بریزید و بقیه گوجه رو با خیال راحت مصرف کنید. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. کانال آشپزشو رو سابسکرایب کنید چون کلی مطالب خوب و آموزنده داره. منتظر لایک و کامنتاتون هستم. تا آموزش بعدی، بدرود.